بسم الله الرحمن الرحیم. ضمن عرض سلام و خسته نباشید خدمت همه رفقای عزیز، توی ماژول 4 بودیم بحث understanding network security، گفتیم استپ اولش بحث فایرواله که گفتیم برای روشن شدن بحث فایروالی که چیه و چه کار میکنه و چه جوری برای ما کار میکنه، قبلش باید یه گریزی به لایه‌های OSI بزنیم. لایه‌های OSI رو بحث کردیم، اینکه هر لایه چه کاری انجام میده، یک خیلی معرفی اجمالی و کلی از لایه‌ها انجام دادیم و مدل OSI، اینکه یک سیستم مبدا با یک سیستم مقصد چجوری کانکشن میزنه، و بعد به اصل قصه فایروال رسیدیم. حالا برای اینکه قبل از اینکه خود فایروال رو هم بحث کنیم، ما باید یه دانش اولی راجع به فایروال داشته باشیم. اولین قصه ای که داریم اینکه فایروال اصلا چیه، و بعد اینکه اصلا چجوری برای ما کار میکنه، یعنی فانکشنالیتی که داره برای ما چیه، و بعد حالا دیتیل عملکرد فایروال که اصلا چه عملیات هایی رو برای من انجام میده که اونا رو باید ریدش رو بحث کنیم. خب اولین نکته، فایروال چیه؟ من یه پینت بیارم بالا. فرض کنید سیستم من یا شبکه من یه ارتباطی میخواد با سطح اینترنت داشته باشه. فرض کن این نتورک من، حالا نتورک من امکان داره یه دونه سیستم باشه، یک کلاینت داشته باشه، اینکه چند سیستم باشن، واقعا یه شبکه حرفه‌ای باشه و میخواد با اینترنت ارتباط برقرار کنه. خب اوکی، خب توی ارتباط برقرار کردن با شبکه جهانی اینترنت، خب امکان داره همه به اصطلاح اصلا من حضرت عباس نخوردم که کلیر کار کنم. خیلی هاشون یه سری مهاجمین، یه سری اتکرها هستن که میخوان به سیستم های شما نفوذ کنن و به اسیسه با شما دسترسی بگیرن. اوکی؟ پس برای اینکه اون آسیب ها به من نرسه، میاییم از یه فایروال استفاده میکنیم. پس فایروال یه سیستمیه که بین شبکه یه کامپیوتر شخصی من و ارتباط بیرون از شبکه، حالا اینترنت یا شبکه محلی یا هر چیز دیگه، بین سیستم من یا شبکه من با توجه به تفاوت سناریوهاش و شبکه جهانی و شبکه محلی قرار میگیره و کارش اینه که از سیستم من در مقابل مهاجمین محافظت کنه. اوکی؟ حالا این جلوگیریش از چیه؟ دسترسی غیر مجاز بگیرن، چه میدونم ترافیک مخربی بیا سمت من، یا هر اتفاق دیگه که امکان داره چی بیفته. پس فایروال مکان قرارگیریش در خلال صحبت ها مشخص شد، بینش من یا شبکه من با شبکه محلی یا سیستم جهانی اینترنته. خب اوکی، پس فایروال یه تعریف خیلی خلاصه و کلی شو چی؟ این. حالا این چجوری میتونه این کار انجام بده؟ تنها راهی که فایروال میتونه این کار رو برای من انجام بده اینه که چی؟ تمام پروتکل ها و بسته های اینترنتی که من به بیرون میخوام بفرستم یا از بیرون میخواد وارد شبکه من بشه، همشون توسط فایروال مدیریت بشن، و یا به اصطلاح دقیق تر باید توسط فایروال روت بشن. یعنی پکت رو از شبکه من یا از سیستم من میگیره، به بیرون از شبکه روت میکنه و از بیرون میگیره و به داخل شبکه یا به سیستم من روت میکنه. این از این. پس یکی از خصیصهای ابتدایی و بدیهی فایروال رو هم متوجه شدیم، یا به تعبیر دیگه من میتونم از فایروالم به عنوان روتر استفاده کنم. البته پول خیلی زیادی باید بدیم که این کار انجام بدیم، ولی خب بعضی ها امکان داره پولشون از سر راه آورده باشن این کار انجام بدن. این نکته اول. نکته دوم، فایروال چجوری این کار رو برای من انجام میده، یعنی چجوری میاد جلوگیری میکنه از اینکه مهاجمین به سیستم من اتک نزنن یا ترافیک مخرب نفرستن یا هر فایل مخرب دیگه رو به سمت من انجام بدن. برای این کار، پس اولین کاری که در خلال صحبتام راجبش صحبت کردیم که چی؟ فایروال روت میکنه. برای روت کردن، پس باید تمام ترافیک شبکه من از داخل فایروال رد بشه. اوکی، از همه ترافیک شبکه من رو فایروال داره و از داخل خودش داره عبور میده. این از این. فقط هنگامی که ترافیک اینباند و اوتباند،
ترافیکی داخلش فایروال میشه و ترافیکی از فایروال خارج میشه، یا این باند و اوت باند شبکه من رو که از فایروال عبور میشه کافیه یه خاصیت منیجیبل به فایروالم بدم. یعنی میگم فایروال تو که داری ترافیک رو مانیتوری میکنی، یه روت میکنی، یه منیج هم روش انجام میده. این منیجی که روش انجام میده از چه نوعه؟ از نوع فعلا از نوع مانیتوری. یعنی میخوام فایروالم علاوه بر قصه روتینگ ارسال بسته ها توسط فایروال، منیج از نوع مانیتورینگش هم انجام میده. یعنی مانیتور کنه بسته هایی که از داخلش وارد و به بیرون خارج میشن، یعنی این باند و اوت باند شبکه من توسط فایروال مانیتور بشه. اوکی، پس مانیتورینگ رو همچی انجام میده. کار دیگه ای که ازش میخوام اینی که لاگ برداری کنه، یعنی بگه یه همچین ترافیکی سمت من اومد، یه همچین ترافیکی از داخل شبکه خارج شد. اوکی، و نکته بعد من باید یه سری اینی که میگم بدیهی ترین فایل، یعنی یک فایروال بسیار ساده میگم که چی؟ علاوه بر این من یه دیتابیسی بهش بدم که بگم این دیتابیس مجموعی از لاگ های خطرناکی که وجود داره در دنیا یا برای من، لاگی که از مانیتور ترافیک شبکه مانیتور کردی رو با لاگ دیتابیس مقایسه کن، اگه ببین تطابق داره پس یک لاگ خطرناکه، پس جلوگیری کن از خروج این بسته. اوکی، فقط یه نکته، اگه بخوایم به صورت کاملا خلاصه وار جمع بندی کنم این حرفایی که الان زدم که گفتم که کار فایروال چیه، به صورت کاملا خلاصه فایروال عمل کردش این کارا رو انجام میده: یک، سکیوریتی من رو محافظت میکنه. دو، بحث آتنتیکیشن و اتورایزیشن رو برای من میتونه انجام بده، چون میتونه بگم هر لاگی رو از خود عبور نده، لاگی که با یوزر فلان با پرمیژن فلان شده عبور بده. سکیوریتی واسه مخرب یا عدم مخرب بودنش بود. این دوتا ای، همون تریپل ای که گفتیم، این رو هم میتونه چک کنه. دو، میتونه منیج کنه یا مانیتور کنه ترافیک شبکه‌ام رو. پس این هم یه کاریه که فایروال برای من میتونه انجام بده. دو، کار بعدی میتونه ریپورت کنه، گزارش بده، بگم ماهانه چقدر ترافیک شبکه از تو عبور میگه، کدوم مخرب بود، کدوم مخرب نبود، کدوم یوزر بود، کدوم یوزر چه منابعی رو به بیرون نشر داد، چه منابعی رو دریافت کرد. پس میتونه من گزارش هم بده. و کار بعدیش روت بود، میتونه به عنوان یک واسطه، این یکی بود اصلا شده همشون، که به عنوان یک واسطه هم میتونه برای من چی کارها رو انجام بده. پس مجموعه کارهایی که فایروال برای من انجام داد به صورت خلاصه و لیست وار این بود. نکته ای که در خلال صحبتام بهش اشاره کردم بس این باند و اوت باند بود، یعنی یه ورودی و یه خروجی. توی شبکه برای ورودی خروجی ما با پورت سر کار داریم. اوکی، پس ما باید راجع به پورت فایروال با هم صحبت کنیم. پورت فایروال یا فایروال پورت چیه؟ بحث عبور ترافیک ورودی و خروجی توی فایروال، حالا توی شبکه مجازی یا تو شبکه واقعی، باید به یه درگاه با یه پورت خاصی از فایروال ارسال بشه و اون رو دریافت کن و حالا مدیریتش رو انجام بده و حالا بعد به پورت اوتباندش هم بفرسته. برای این پورت ها ما باید سری نقش هایی تعریف کنیم، بگیم این پورت رولش اینه که چی دریافت کنه، این پورت اینه که به خارج ارسال کنه. پس من یه این باند رول یا و اوت باند رول رو با چی انجام بدم. و طی صحبت ها مشخص شد که جا و مکان قرارگیری فایروال کجاست، بین من و بیرون از من. حالا من یه بار یه کلاینتم با شبکه، یه بار نمای شبکه‌ام با شبکه بیرون خواهم، شبکه بیرون خواهم می‌کنه یک لن باشه، یه ون باشه، یه اینترنت باشه، یا هر چیز دیگه ای امکان داره باشه. این یه توضیح خیلی مختصر راجع به اینکه فایروال چیه. تو ویدیو بعدی راجع به تاریخچه فایروال با هم صحبت می‌کنیم.